یک حیوان دنبال خودش میکشونه 400 میل در ثانیه، به سرعتی بی نظیر رسیدنه، سرعتی بالاتر از هر چیزی که بخواید فکرشو بکنید. این خیلی زیاده. میدونید جریان چیه؟ جریان اینه که اون ما رو میکشونه دنبال خودش و ما راه فراری نداریم. پس مغز ما در هر ثانیه 400 میلیارد بیت اطلاعات رو پردازش میکنه و ما فقط از 2000 بیت اطلاع داریم و این 2000 بیت مربوط به جسم، محیط و زمانه. مثلا شما میدونید که الان کمرتون درد میکنه، سرد درد دارید، خسته اید، تشنه اید، اینجا خیلی سرده، گرمه. از آدمی که کنارتون نشسته خوشتون نمیاد یا از بوی اون شخص خوشتون میاد و بهش میگید زنگ استراحت، شما رو توی غذاخوری میبینم. وقتی مغز داره این دریای اطلاعات رو پردازش میکنه، اون چیز سیاری که اسمش رو آگاهی میذاریم، ما رو از وضعیت سه چیز، بدنمون، محیط و زمان، باخبر میکنه و ما از این آگاهی برای بقا استفاده میکنیم. در حالی که حیوان موقعی که در شرایط پر استرس قرار میگیره، چیزی به بقای اون کمک میکنه. مواد شیمیایی ناشی از استرس هستن که وضعیت جسم، محیط و زمان رو به اون میفهمونن. این صدای هام صداییه که از اول وجود داشته، ولی براتون مهم نیست چون مغزتون ولوم صدا رو کم کرده و به خاطر همین توانایی اندیشه های ما برامون واقعی تر از هر چیز دیگه ای هستن. وقتی واقعا روی چیزی متمرکز میشیم، یک بخش مغز به نام لوب پیشانی روشن میشه. لوب پیشانی پیشرفته ترین بخش دستگاه بدنه که 40% مغز رو تشکیل میده. در موجودات انسان نما اون قسمت 14 تا 17%، در سگ 7% و توی گربه، جهت اطلاع اونهایی که عاشق گربه هستن میگم، فقط 0.53%. آره، توی گربه ها 0.53%. پس چیزی که انسانو انقدر بی نظیر میکنه، اندازه لب پیشانی نسبت به بقیه مغزه. 40% از کل مغز. وجود تمایز ما، ایستادن روی دو پا، داشتن انگشتان بلند یا موی کم روی بدن نیست. حتی بزرگتر بودن مغزمونم نیست. مغز فیل ها بزرگتر از ماست. چیزی که ما را از بقیه موجودات متمایز میکنه، اندازه لب پیشانی نسبت به بقیه مغزه. وقتی روی چیزی متمرکز میشیم و به اون توجه میکنیم، لب پیشانی مثل ولوم مغز عمل میکنه. وقتی روی موضوعی متمرکز میشیم، لب پیشانی تصمیم میگیره همه مسائلی رو که فعلا مهم نیستند به پشت صحنه بفرسته و ولوم اونها رو کم کنه تا مدارها دیگه حسشون نکنن. مثلا مدارهای مربوط به تحرک و از کار میندازه. مراکز احساسی رو از کار میندازه. مراکز بصری رو هم از کار میندازه. پس تنها چیزی که تو اون لحظه مهمه، یه اندیشه یه خاصه و موقعی که اندیشه انقدر واقعی باشه، مغز اونو دریافت میکنه و اونو به عنوان یکی از تجارب شخصی ما توی آرشیو میذاره. شما هنوز حواستون به منه، نه؟ به همین دلیل کسانی که مدت زیاد توی فکر فرو میرن، فضا و مکان رو فراموش میکنن، چون دارن به معنای واقعی مدارهای کنترل اون قسمت‌ها رو از کار میندازن تا بیشتر به هویت خودشون فکر کنن. واقعا تعریف من از خلاقیت چی میتونه باشه؟ وقتی که خودم رو فراموش کنم، اصلا تا حالا شده اینقدر محو انجام یک کار بشید که همه چیزهای دیگه ای رو فراموش کنید؟ چون از این کار خیلی لذت میبرید و دوست دارید این لحظه رو کش بدید. میخواید زمان رو تو ذهنتون طول بدید تا هرچی بیشتر لذت ببرید. این همون اتفاقیه که برای این افراد اتفاق افتاد. در واقع اینقدر غرق افکارشون شده بودن که از حفظ بقا به سمت خلق هستی رفتن. این یه جور خلق فعالانه است. احساس میکردن که هیچ چیز، هیچ کس و هیچ زمانی وجود نداره. به همین دلیل در فرایند گم کردن زمان و مکان، در حالی که نمیدونستن چه کار میکنن، داشتن مغزشون رو سازماندهی مجدد میکردن تا به گونه جدیدی کار کنه و این همون فرایند واقعی تر کردن اندیشه هاست. طی این فرایند لب پیشانی مدارهای مربوط به زمان و مکان رو خنک میکنه و برای اولین بار به شخص اجازه میده یه خود جدید طراحی و تعریف کنه، فقط با تفکر و تکرار.
وقتی این شخص از جاش بلند میشه و زندگی رو ادامه میده، به جای شخص قبلی یه شخص جدید با مدارهای جدیدی در مغز شروع به کار میکنه. در واقع این اعجاب انگیزه. دست شما در دست منه. چه احساسی دارید؟ نمیتونید بگید چون خیلی سخته. چند نکته فرعی هم بین همه اونها مشترکه. یکی این که همه دکترها فکر میکردن اینها دیوونن. وقتی شما پیش دکتر میرید و بهتون میگه که فشار خونتون بالاست، اولین چیزی که به ذهنتون میرسه اینه که باید سبک زندگیتون رو عوض کنید، یه سری اطلاعات در رژیمتون به وجود بیارید. ولی اینها همه روش های متعارفن. برای خیلی از این افراد روش های معمولی جواب نمیداد، پس مجبور بودن یه کار متفاوت انجام بدن و ذهنشون رو عوض کنن و به نظر یه خورده دیوونه می رسیدن چون کاراشون از لحاظ متعارف خارج بود. اما مگه معنی معجزه چیه؟ آیا معجزه همون چیزی نیست که خارج از عادات متعارف رخ میده؟ یا هر چیزی که سنت‌های علمی رو برهم بزنه؟ مثلا سنت‌های مذهبی، سنت‌های سیاسی، سنت‌های اجتماعی و غیره. هر چیزی که خارج از این حدود اتفاق بیفته به نام معجزه خونده میشه. الان به مطب هر دکتری توی آمریکا برید به شما میگه که بهبود جسمی مردم خیلی سریعتر از بهبود روحیشون اتفاق میافته، به همین سادگی. ولی وقتی دکترها دیدن که این افراد دارن بهتر میشن، همشون یه چیز گفتن: من نمیدونم داری چی کار میکنی، ولی هر کاری میکنی ادامه بده چون جواب میده. چیز دیگه ای که همشون، البته نه همشون بلکه بیشترشون میگفتن این بود که من میدونستم بهتر میشم، مطمئن بودم، نمیدونم از کجا ولی مطمئن بودم خوب میشم. منظورم این نیست که آرزو داشتم بهتر بشم، بلکه مطمئن بودم خوب میشم. چند سال پیش یه نفر اومد به مطب من، یه تومور به اندازه یه لیمو توی پیشونیش و یکی هم زیر چونش بود. این شخص کسب و کار فعالی توی واشنگتن آمریکا داشت. من تو محل کارم داشتم از اتاقی به اتاق دیگه میرفتم و این شخص توی اتاق انتظار نشسته بود. وقتی منو دید احوال پرسی گرمی کرد. ازش دعوت کردم به اتاقم بریم. با هم به اتاق درمان رفتیم و ازش پرسیدم مشکلت چیه؟ چه بیماری داری؟ سرطان خون؟ گفت بله سرطان خون دارم. گفتم چند سال مبتلا هستی؟ گفت 25 سال. پرسیدم 25 سال سرطان خون داری؟ دکترها برات چه کار کردن؟ گفت هیچ. گفتم 25 سال هیچ کاری نکردی؟ گفت بله. گفتم مگه دکترها چی به تو گفتن؟ گفت گفتن که 6 ماه بیشتر زنده نمیمونی. گفتم اون وقت تو چه کار کردی؟ گفت به خودم یه قول دادم، اینکه میخوام به اندازه زنده بمونم که فارغ التحصیلی کوچکترین پسرم رو از دبیرستان ببینم. اعجاب انگیز بود نه؟ بسیار خوب، از وقتی که گذاشتید متشکرم. سوالی هست؟ دکتر اسپنسر، رپی پلیز یکی از دانشمندان بود که در سال 1972 ثابت کرد احساسات ما رابطه مستقیمی با حافظمون داره. خیلی وقتا چیزی که ما رو به یاد خاطره خوب بندازه احساس خوبی به ما میده. پس میخواییم بدونیم آیا اطلاعات انجام شده توی اروپا تا الان نشون داده که بشه از خاطرات گذشته برای ایجاد احساس خوب نسبت به وقایع آینده استفاده کرد تا این خواسته ها رو در ذهنمون بیشتر تقویت کنن و به سمتشون بریم؟ سوال بسیار خوبیه، سوال خیلی خوبی کردید. پاسخ بله. علتش اینه که کار اصلی ما تو زندگی اصلاح رفتارامونه، طوری که بتونیم کارهای بهتری انجام بدیم. همیشه دنبال این هستیم که کارها رو به روش متفاوتی انجام بدیم. خشکی اعصاب اصطلاحیه که خودم ساختم، به این معنی که طرز فکر و طرز عمل ما مثل گذشته باشه.
در حالی که نتیجه متفاوتی رو تو زندگیمون انتظار داریم. وقتی عصبی هستید احساس ناامنی میکنید و زمانی که ناامید هستید بی‌حوصله میشید و هنگامی که بی‌حوصله هستید زود قضاوت میکنید. وقتی زود قضاوت کنید تنگ نظر میشید. زمانی که تنگ نظر هستید حسود میشید، با حسادت احساس ناامنی میکنید. با احساس ناامنی حس رقابت پیش میاد. با حس رقابت احساس وضعیت اضطراری میکنید و در شرایط اضطراری مضطرب میشید. میبینید سیستم چطور عمل میکنه؟ همه احساسات پیچیده ریشه در احساسات سطحی دارن. این فرایند که گفتم مطمئناً منجر به شکوفایی انسان نمیشه. اگه وقت شد درباره ارتباط تفکرات افراد با سرطان براتون خواهم گفت. اینکه استرس چطور میتونه باعث سرطان بشه. اگه در طولانی مدت به مصرف مقدار زیاد انرژی برای یه وضعیت اضطراری ادامه بدید، چه اون وضعیت واقعی یا تخیلی باشه، با توجه به اینکه مقدار انرژی بدنتون محدوده، بدنتون دچار خستگی میشه. دیگه انرژی کافی برای رشد و تکثیر سلول‌ها باقی نمیمونه. به همین دلیل به جای رشد رو به تحلیل میرید. در همین زمانی که چند تا از سلول‌های سرطانی دور هم جمع میشن و تصمیم به تکثیر میگیرن، چون دیگه در بدن انرژی کافی برای مراقبت از اون سلول‌های سرطانی وجود نداره، میتونن فعالیت کنن، مثل زمانی که زیرزمین خونه آتش گرفته باشه. و به همین دلیل وقتی برای درست کردن دکوراسیون آشپزخونه ندارید، این همون اتفاقیه که در بدن میفته. اگه مقدار زیادی انرژی رو به خاطر استرس مصرف کنید، انرژی لازم برای پروژه‌های ساخت و ساز درازمدت نخواهید داشت. وقتی مغز ما میخواد دنبال یه جور ابداع ابتکار یا یه جور ایده و گزینه جدید باشه، لوب پیشانی مغز رو به کار میندازیم. لوب پیشانی مثل یه رهبر سمفونیه. از اونجا که با همه قسمت‌های مغز اتصال داره، میتونه همه قسمت‌ها رو به طور منظمی با هم هماهنگ کنه. میتونه مدارهای جدیدی بسازه که منجر به تولید ایده‌های جدید بشن. این همون معنی ابداعه. هر ابداعی با اتکا به دانسته‌های گذشته ساخته میشه. ما میتونیم مغز رو طوری سازماندهی کنیم که به شیوهی جدید و بر اساس الگوی نو تفکر کنه. اما به هر حال همیشه از ترکیب دانش‌های پیشین برای خلق ایده‌های جدید استفاده می‌کنیم. با این کار ما باعث خلق یه ذهن جدید هم میشیم. در فرایند خلق فعال، اگه تصمیم بگیرید چیزی رو خلق کنید، یعنی بخواید با تمرین ذهنی تغییری درون خودتون به وجود بیارید، شروع به سازماندهی و انسجام دادن به ذهنتون برای منعکس کردن پتانسیل‌های آتی می‌کنید. وقتی شما موقع بلند شدن از جاتون همون آدمی باشید که اونجا نشسته، تغییر چندانی درونتون رخ نداده. وقتی ذهن تغییر نکنه، شما هم تغییر نمی کنید. در فرایند خلق ایده های جدید، وقتی ایده ای رو خلق می کنیم خیلی خوشحال می شیم، چون موفق شدیم خودمون رو از قید و بند محیط اطراف رها کنیم. اگه نتونیم ایده های جدید خلق کنیم، یه جور لذت رو از دست دادیم. خلاقیت در واقع یه جور لذته. شما عاشق چیزهایی میشید که خودتون خلق کردید. احساساتی که شعرها سعی کردن دربارش صحبت کنن، مثل الهام، هیبت، قدرشناسی و تحسین زنده بودن و انواع احساسات متعالی باعث خوشحالی شما میشن. وقتی از چیزی الهام میگیرید خوشحال میشید. وقتی خوشحالید عاشقید. وقتی عاشقید ذهنتون بازه. وقتی ذهنتون بازه آزادید و موقعی که آزادید خلاق هستید. اینها همه پی در پی میان. مدارهای مربوط به این احساسات دیگه ربطی به بقا ندارن. پس جواب سوال شما مثبته. ما قطعا میتونیم از احساسات گذشته برای خلق مدارهای عصبی جدید استفاده کنیم. چون ما میخواییم لذت اون سیگنالی باشه که از مغز به بدن میرسه. دیگه نمیخواییم مثل گذشته احساس ناراحتی، ناامنی یا ناهنجاری کنیم. میخواییم جسم و ذهنمون هماهنگ با هم کار کنن. به همین دلیل وقتی مشغول تمرین ذهنی میشم دست بر نمیدارم. تا وقتی که مطمئن شم به صورت آدم متفاوتی از جا پا میشم. به این صورت به بدنم سیگنال میدم تا وضعیت خودشو تغییر بده. بدین طریق ذهن و مغز با هم هماهنگ میشن. بسیار خوب. حالا سوالی دارید؟ بله من دارم. آیا فکر میکنید ارتباط ذهن و جسم محدودیتی داره؟ باید بگم که محدودیت ما مقدار دانشی است که در اختیار داریم و قطعاتش رو کنار هم میذاریم تا به کار ببریم. ذهن من طرز فکر خیلی علمی داره. یه آدم منطقی هستم. وقتی داستان زندگی بعضی از کسانی رو که به دفترم میان میشنوم، اشک از چشمانم جاری میشه.
چون خیلی برام جالبه. جالبه ببینم وقتی پوسته های اطراف خودشونو میشکنن، بدنشون از قید و بندها آزاد میشه، چه اتفاقی میافته. شما میتونید تو ذهنتون تمرین کنید که یه غواص ماهر باشید. وقتی من اولین توپ فوتبال هدیه گرفتم، ساعتها روی مبل خوابیده بودم و توی ذهنم پیچیده ترین حرکات ورزشی رو تمرین میکردم. نمیدونستم چی کار دارم میکنم، ولی در واقع داشتم ذهنم رو گرم میکردم تا بدنم بتونه این کارها رو بدون فکر کردن انجام بده. در واقع تمرین ذهنی موثره، اما تمرین ذهنی رو باید تبدیل به مهارت جسمی بکنیم، طوری که دیگه جسم برای انجام اون عمل نیازی به فکر کردن نداشته باشه. یعنی اول باید تفکر رخ بده و بعد با تمرین عملی یک مهارت برامون تبدیل به مهارت عادی شده بشه. دانش برای ذهن و تجربه برای جسمه. باید چیزهایی رو که ذهنی یاد گرفته به صورت شیمیایی به جسمم یاد بدید. نمیشه بگید میخوام یه فضانورد بشم و تمام روز توی ذهنتون فضانوردی کنید بدون اینکه دانش اونو داشته باشید. برای یاد گرفتن یه چیز باید اول بدونیم که با یاد گرفتنش چه مزیتی به دست میاریم. پس یه فرایند سپله‌ای رو باید طی کنیم: فکر کردن، انجام دادن و بودن. به نظر من چندان عملی نیست که مردم فقط به فکر کردن بپردازن بدون اینکه به جسمشون اجازه بدن یافته‌های ذهن رو به معرض اجرا بذارن. ولی برای اینکه در زمینه مورد نظرمون بهترین باشیم، باید یه تمرین و اراده قوی داشته باشیم. اگه به هر کسی که کارهای بزرگ انجام میده نگاه کنید، به نقطه‌ای میرسه که وقتی ازش میپرسید چطور تونستی اون کارو بکنی، میگه نمیدونم، خیلی تمرین کردم و دیگه موقع انجام دادنش بهش فکر نمی‌کنم. ما ظرفیت بسیار زیادی برای بهتر شدن داریم، جای زیادی برای رشد داریم. آزمایش‌های درباره قهرمانان المپیک انجام شده. اونا کسانی هستن که واقعا عمل میکنن. از اونا خواسته شده توی ذهنشون مسابقه بدن و ضربان قلبشون تغییر کرد. ضربان قلبشون درست مثل وقتی که دارن مسابقه میدن بالا رفت. چرا؟ چون اونها دارن این کار رو انجام میدن. ولی یه آدم 70 ساله رو که روی ویلچر میشینه بیارید و ازش بخواید توی ذهنش بدوه، چون مدارش گرم نیستن خیلی بیشتر طول میکشه تا ضربان قلبش بالا بره و میگه نه نه نه، من نمیخوام بدوم. در واقع این دانشیه که داخل ذهنشون نقش بسته، این حقیقتیه که اونجا باور شده. ولی اونهایی که میگن واقعا، این اشخاص محدودیت‌های نظری کمتری برای خودشون قائل شدن و قادرن بپرسن حالا چطور قرار این کارو بکنیم. یک آزمایش انجام شد که همین حرفو به افراد فلج زدن و اونهایی که گفتن بسیار خوب یک جا جمع شدن. به اونها گفته شد میخوام یه الکترود به مایچه‌های دست سالمتون وصل کنیم و وقتی دست سالمو حرکت میدن، این تصویر رو درست قبل از حرکت دادن دست میدیدن. به این کار بازخورد گفته میشه. داشتن یه بازخورد از تصمیمشون برای حرکت دست دریافت میکردن. این کار برای 2 هفته ادامه پیدا کرد تا افراد نسبت به این تصویر شرطی بشن. بعد به اونها گفته شد حالا میخوایم فقط توی ذهنتون دست سالم حرکت بدید. به این کار باید ایمان داشته باشید. باز هم بازخورد روی صفحه نمایش ظاهر میشد، چون سیگنال هایی از مغز به بازو میرفت. همین که به حرکت دادن دست فکر میکردن، یه چیزی رو صفحه میگفتن. یعنی فقط با فکر کردن به حرکت دست همون مدارها کار میافتادن و سیگنال های مشابهی میفرستادن. بعد یا آینه بین دست سالم و دست معلول گذاشتن و گفتن دست سالم رو حرکت بدید و به آینه نگاه کنید. گفتن چی میگید؟ گفتن که به نظر میرسه که دارن دست فلج رو حرکت میدن. بعد به اونها گفته شد حالا میخواییم روی حرکت دست فلج متمرکز بشید. وقتی به حرکت اون دست فکر میکردن، سیگنال های ضعیفی در مایچه ها ظاهر میشد، ولی حرکت پدید نمیومد. پس به اونها گفته شد همین کار رو ادامه بدید. از مغزتون بخواید همونطور که به دست سالم دستور حرکت میده، به دست معلول هم دستور حرکت بده. بعد از چند هفته سیگنال ها قوی شده و با تصمیم به حرکت اون دست، همون بازخورد از دست فلج گرفته میشد. این بازخورد نشون میداد که آیا دارن به حرکت دست فکر میکنن یا نه. به تدریج این سیگنال ها قوی تر شد و دقیقاً مشابه سیگنال های دست سالم شد. به مرور دست فلج به کار افتاد و حرکت کرد. پس ما نیاز به دانش، آموزش و بازخورد برای پیشرفت داریم. به خاطر بعضی از حرفام خیلی مورد سرزنش قرار گرفتم. به دفترم بعضی ها زنگ زدن و میگفتن تو گناهکاری. بعضی ها میگفتن که برات دعا میکنیم.
من تنها کاری که می کردم پرسیدن چند سوال از اونها بود. بهشون می گفتم که تعریف شما از گناه چیه؟ گناه چی میتونه باشه؟ وقتی برای خودمون مشکل درست میکنیم یا در شرایط سختی قرار میگیریم و احساس میکنیم گیر کردیم، چه کاری انجام میدیم؟ خودمون رو از محیط اطراف جدا میکنیم، چشمامون رو میبندیم و میگیم ما یه اندیشه مصمم داریم. ایمان ما به اون اندیشه بیش از ایمانمون به شرایط خودمونه. ما باور داریم، به نظرمون راه حل در ذهن ما نهفته است، ولی نمیتونیم با حواسمون حسش کنیم. به اون اندیشه میچسبیم و روش اصرار میبرزیم. بعد منتظر میشیم یه قدرت ماورا طبیعه بیاد و خرابکاری ما رو درست کنه. منتظریم درها رو باز کنن تا بتونیم جلو بریم. علتش اینه که مغز همه ما در فرایند رشد عملکرد مشابهی داره. پس دعا یعنی اعتقاد به اندیشه بیش از اعتقاد به شرایط پیرامونی. همه چهرهایی که تاریخ اونها رو تحسین کرده به این موضوع پی بردن، چه گاندی، چه هیتلر، همشون و یا هر کس دیگه، همه اینها گفتن من یه چشم انداز دارم، من یه رویا دارم، من یه ایده دارم، میخوام طوری زندگی کنم که انگار رویام به تحقق پیوسته. من میخوام ذهن و بدنم هماهنگ با هم کار کنن. من نمیخوام با دنیا بسازم، بلکه میخوام دنیا رو بسازم. پس طوری زندگی میکنم که انگار رویام به تحقق پیوسته. وقتی این کارو میکنیم، ذهن و جسممون هماهنگ با هم فعال میشن. به نظر من باید یه رویکرد هوشمند نسبت به این مسئله داشته باشیم. موفقیتمون بستگی به سوالاتی داره که میپرسیم و همینطور به توانایی ما در برداشتن هر گام پس از دیگری. چون هر کسی که بتونه خودش رو از شرایط سخت بیرون بکشه، باور میکنه که از عهده سخت‌تر از این هم برخواهد اومد. خب حالا من میخوام از شما چند تا سوال بپرسم، یا اینکه خودتون سوالو طرح بکنید و من بهش پاسخ بدم. پس این یه فرایند هوشمنده. یه فرایند هوشمند باید در پیش چند تا سوالم باشه. شما چی فکر میکنید؟ واقعا چطور میبینید این فرایند هوشمند و قسمتایی رو که من براتون توضیح دادم؟ خواهش من اینه که سوالاتتون رو کاملا روشن بیان کنید. متشکرم. بفرمایید. کجا هستید؟ بله دیدم. خب کارگاه آموزشی میایید؟ بسیار خوب. توی کارگاه آموزشی اینو توضیح کاملتری خواهم داد. فرض کنید مدتی معین افکار و اعمال خاصی رو تکرار کردید. اون وقت به نظرتون بدن رو تا حدی با ذهن همخوان کردید. نظرتون اینه؟ پس جسم باور داره که با ذهن همخوانه. بدن باور داره که هماهنگ با ذهن عمل کرده، چون مثل یه خدمتکار یا یه حیوان تربیت شده که به شیوه های خاصی رفتار کنه و موقعی که بخوای تغییری در ایجاد اون فرایند انجام بدین، بدن از ذهن میپرسه چی کار میخوای برات انجام بدم. خاطراتی که رخ میدن و به جسم ما یاد میدن که با ذهن همخوان باشه به نام خاطرات غیر قابل بیان خوانده میشن. در این باره توی کارگاه آموزشی صحبت خواهیم کرد. خاطرات غیر قابل بیان همون عادات، مهارت ها، عکس العمل های احساسی و رفتارهایی هستند که خیلی از اونها رو تمرین کردیم و بیشتر وقتا اتوماتیکوار، یعنی جزء برنامه های سخت افزار شدن. پس وقتی دارید فیزیولوژی کاربردی میخونید یا تست مایچ انجام میدید، کاری که میکنید حرف زدن با اون خاطرات غیر صریح و بدنه. دارید تست میکنید که چه چیزهایی باعث تقویت تعادل یا تضعیف بدن میشن. اینها میتونن مسائل ساده ای از قبیل تغذیه، نقاط رفلکس، یه جور دستکاری یا حتی داشتن شخصیت باشه که اطلاعات و شیوه پردازش ذهن رو تغییر بده. وقتی بتونید ذهن و جسم رو یک پارچه کنید و وارد جسم بشید و چیز متفاوتی رو به اون یاد بدید، بدن هم سعی میکنه خودش رو با ذهن هماهنگ کنه. این موضوع به افراد امکان میده محیطشون رو به طور متعادل تر تجربه کنن. بعد از 23 سال تجربه عملی میتونم بهتون بگم که این روش خیلی خوب عمل میکنه. ولی سوالی که همیشه شما و من باهاش مواجه میشیم اینه که چرا این شرایط دوباره برگشت؟ من جواب میدم بهتون، ساده است. شما به همون اندیشه های قبلی ادامه دادید و به همون محیط قبلی واکنش نشون دادید. پس وقتی زندگیتون رو دوباره از همون مسیر قبلی طی کنید، طبیعتاً به همون جای قبلی خواهید رسید.
مطمئنا بدن ما همه عکس العمل های احساسی رو ضبط میکنه و در تنازع بقا موقعی که آدرنالین و کورتیزون ترشح کنید اینها انرژی مایع هستن و اگه نجنگید یا ندوید اون انرژی خودش رو توی بافت ها ذخیره میکنه و اون وقت چه اتفاقی برای بدنتون میفته؟ دچار سختی و انقباض میشه، به سمت الگوی خاص میره و عوارضش بعدن مشخص میشه. بفرمایید. سلام جو، من این طرف هستم. سلام. صحبت های امروز درباره بعد فردی زندگی ما بود. من خیلی دوست دارم نظر شما رو درباره نحوه ارتباط برقرار کردن با دیگران بدونم. وقتی داریم روی مغزمون کار میکنیم، اگه کار رو درست انجام بدیم، مدارهای جدیدی ایجاد میشه که به خلق ایده های جدید کمک میکنه. با توجه به اینکه همه ما آدم های متفاوتی هستیم، اگه همه هوش این افراد با هم متصل بشه، به نظرتون فایدهش چیه؟ این میتونه سوال خوبی باشه. اگه یکی دو باتری نوشیدنی و یکی دو ساعت وقت داشتم بهتون پاسخ میدادم. خب من براتون توضیح میدم که داستان چیه. میدونید وقتی موقعی که ما مدیتیشن رو متوقف میکنیم، اتفاقاتی که برای نرخ ارتکاب به جرم میافته خیلی زیاده. نمیتونید روی صلح تمرکز کنید، ولی موقع بیرون اومدن از کلیسا شما به 4 نفر تنه میزنید. در این صورت ذهن و جسم دارن در تناقض با هم حرکت میکنن. در این صورت بدن به طور کامل توسط ذهن تربیت نشده. یه مثال دیگه درباره زندگی خودم میذارم. من تو زندگیم نیاز مادی چندانی ندارم، به جز یه ماشین برقی که توسط یه شرکت توی ایالت سان فرانسیسکو تولید شده و اگه بهش نگاه کنید مثل یه ماشین گلف اصلاح شده میمونه که روی جاده میخزه. در واقع شکل یه ماشین خیلی عالی ورزشیه. سرعتش از 0 تا 60 در کمتر از 4 ثانیه افزایش پیدا میکنه. منظورم 60 مایل در ساعته. فقط هم با برق کار میکنه. موقعی که میخواستم برای چند تا سخنرانی از سان فرانسیسکو به سان دیگو برم، به دوستم که یه روانشناس زنگ زدم و اون گفت چون تازه این ماشین رو خریده، منو به فرودگاه میرسونه تا ماشین رو هم تست کنه. خلاصه سوار ماشینش شدم و کلی با هم چرخیدیم. دیدم واقعا از 0 تا 60 و در کمتر از 4 ثانیه میره و میشه در همین 4 ثانیه از پایین ترین دنده تا بالاترین دنده را رفت. دوستم همینطور که رانندگی میکرد داد میزد و دوست داشت که مردم از سر راهش برن کنار. اون همیشه ماشینو یه چیز با ارزش میدید و هی داد میزد، میگفت یوهو، مردم از سر راهش کنار میپریدن. خلاصه اینکه هیچ وقت ماشینی مثل این ندیده بود. علت اینکه اون ماشین رو دوست داشتم این بود که کاملا برقی بود. من با گرم شدن کره زمین مشکل دارم. من نگران جنگ ها هستم. من با بعضی شخصیت های تشریفاتی سیاسی مشکل دارم. ولی نمیتونم صبح از خواب پاشم و به تغییر این مشکلات فکر کنم، در حالی که هنوز تفکر مصرف کنندگی دارم. اگه من جزی از مصرف کنندگان باشم، نمیتونم در مقابل اون موضوعات بایستم. میدونید چی میگم؟ چون من جزی از اونها و وابسته به اونها هستم. فرض کنید اگه کانکشن اینترنت شما در کمتر از 30 ثانیه برقرار نشه، به نظرتون یه معضل بزرگ تو دنیای خودتون میاد. ما راحت طلب و وابسته به تکنولوژی های مختلف میشیم. اون وقت اگه بخوایم علیه مشکلاتی که گفتم بیستیم، مثلا آزاد کردن یک کشور از چنگ دیکتاتوری که به خاطر نفت یا چیز دیگه قدرت زیادی پیدا کرده، یا اگه بخوایم با گرمایش جهانی مقابله کنیم، باید از تفکر به سمت عمل بیاییم. در این صورت اگه من توی خونم پنل‌های خورشیدی و باتری‌های برقی داشته باشم، میتونم ماشینم رو با برق شارژ کنم و دیگه هیچ نیازی به مصرف بنزین نخواهم داشت. پس اگه من بتونم این کارهایی رو که توی ذهنم انجام بدم، یعنی به اونها ایمان دارم، در این صورت ایمان منو با هیچ پول یا چیز کم ارزش‌تری نمیشه خرید. پس وقتی از تفکر به سمت عمل میام، به جسمم یاد میدم که از آموزه‌های ذهن تبعیت کنه. اگه دائما به عقاید خودم عمل کنم، موفق میشم از تفکر به عمل و بعد به سمت بودن حرکت کنم. در حالت بودن اون مسائل برام خیلی عادی و جزئی از زندگی میشه. حالا فکر کنید 100,000 نفر یا 500,000 نفر توی دنیا همین رویکرد رو داشته باشن و سبک زندگیشون به نحوی باشه که وابستگی به نفت نداشته باشیم. گروه بسیاری قدرتمند هستن که این
تشکیلات رو شکل میدن. در این صورت هیچ عامل خارجی نخواهد تونست اونها رو از هدفشون برگردونه، چون انتخاباتشون رو کردن و تمام راه رو تا رسیدن به حالت بودن طی کردن. وقتی به حالت بودن میرسیم، ذهن و جسم با هم یکی میشن. علت این اتحاد اینه که تجربه کافی برای عادت دادن بدن به بودن در اون حالت به دست میاد. تئوری من اینه، نمیتونید فقط با فکر کردن به یک چیز و بدون اینکه به سمت عمل برید بهش برسید. سوال دیگه ای دارین؟ وقتی ما مشغول مدیتیشن یعنی خلق خواسته هامون میشیم، به نظرتون چقدر باید وقت به این تفکرات اختصاص بدیم؟ مثلا 1.5 دقیقه یا 15 دقیقه؟ بسیار خوب. صبحایی بوده که من ساعتها وقت رو به این کار اختصاص دادم، چون ذهنم داشت به همه یه کارهایی که باید انجام بدم فکر میکرد. این یه تمرین ذهنی نیست. منظورم از تمرین ذهنی اینه که من هر روز صبح سوال مشابهی رو از خودم بپرسم. مثلا اینکه مهمترین باور منه که امروز باید بر پایه اون رفتار کنم چیه؟ هر روز این کار تکرار میشه و درست مثل یه نوازنده پیانو این کار رو تمرین میکنم. نگران نیستم که چقدر طول بکشه. هر روز به این تمرین ادامه میدم، مثل یه نوازنده پیانو. اینقدر به تمرینم ادامه میدم تا احساس کنم از تفکر به سمت عمل و بعد به سمت بودن اومدم. پایان روز هم همون سوالو از خودم میپرسم، امروز چیکار کردی؟ وقتی از خودم بپرسم امروز چیکار کردی، متوجه میشم کجاها اشتباه کردم، چون باور من این بود که باید همه رو مساوی بدونم، نسبت به همه با حوصله باشم و دادن این پیام به اونها که من دارم در حد امکان هدفمند عمل میکنم. میخوام امیدواری رو به مردم تلقین کنم، میخوام الهام بخش اونها برای تغییر باشم. پس اگه تمام روز طبق ایدئولوژیم رفتار کرده باشم، کارم رو درست انجام دادم. ولی اگه نسبت به قضیه سرد یا بی تفاوت بشم، اون وقت به اشتباه میافتم. وقتی از خودم میپرسم امروز چی کار کردی، اگه اشتباهی مرتکب شده باشم، سعی میکنم دفعه دیگه تکرار نشه، یا اگه کاری رو میتونستم بهتر انجام بدم، دفعه دیگه بهتر میشه. وقتی به این سوال پاسخ میدم که چطور میتونم دفعه دیگه این کار رو بهتر انجام بدم، به نظرتون یه تمرین ذهنی نمیتونه باشه؟ پس به نظر من باید تمرین ذهنی رو هر چقدر بتونیم ادامه بدیم. نباید بگیم بسیار خوب، امروز به این موضوع فکر کردم، دیگه بسه. ما باید وقت براش بذاریم، چون در این صورت تمام روز برای رسیدن به خواسته هامون تلاش و کار خواهیم کرد. به نظرتون چشم انداز ما توی فعالیت‌های روزمره‌مون گم نمیشه؟ باید بگم که هر روز صبح اونها رو تکرار کنید. نه، گم نمیشه. عیبی نداره که طولانی بشن. من یه ایدئال دارم که همیشه برای رسیدن به اون تلاش میکنم. به تدریج تغییراتی در کارهای روزمره خودم میدم که منو به هدفم نزدیکتر کنه. گاهی تمرین من شامل ممنوع کردن بعضی اندیشه ها و رفتارهای خاصه، چون اون اندیشه ها و کارها میتونن دردسر ایجاد کنن. باید یادمون باشه چیزهایی که آخر شب مرور میکنید از ساعت 12 شب تا 8 صبح توی ضمیر ناخودآگاهمون مرتب تکرار میشن. یه نکته دیگه که باید یادمون باشه اینه که صرفاً چون ما به چیزی باور داریم، معنیش این نیست که اون چیز واقعیت داشته باشه. یعنی شما اندیشه های خودتون رو به معرض قضاوت باید بذارید. توانایی این امر انسان ها رو نسبت به موجودات دیگه متمایز میکنه، چون ما میتونیم پندار و کردار خودمون رو زیر ذره بین بذاریم. این به ما کمک میکنه رفتارامون رو اصلاح کنیم تا در شغل و زندگیمون موفق تر باشیم. من آدم عملگرایی هستم. به تجربه به من ثابت شده اگه ذهنم رو تغییر بدم و برای این کار وقت بذارم، در این صورت به یه ذهن بزرگتر وصل میشم که باعث میشه حرکات خارق‌العاده‌ای از من سر بزنه. با تمرین بودن، اون کسی که میخوام واقعا باشم به تدریج تبدیل به همون شخص میشم و این خیلی منطقیه. اگه من بعضی اندیشه ها رو از ذهنم حذف کنم، در واقع دارم اونها رو از ذهن خودم دور میکنم. سوالی هست؟ بفرمایید. سلام جا، میشه لطفا تفاوت بصری و احساس رو برام توضیح بدین؟ بله، سوال خوبیه. من نگفتم که احساس چیز بدیه.
احساس یکی از محصولات تجربه است. علتی که باعث میشه تجربه هامون رو بهتر به ذهن بسپاریم اینه که احساسمون رو موقع اون تجربه به خاطر میاریم و اگه هر روز احساس مشابهی داشته باشیم به این معنیه که تجربه جدیدی نمی کنیم. احساساتی که من دربارش صحبت میکنم احساسات مرتبط با بقا هستن. بصیرت یعنی داشتن یه احساس آشنا که از تجربه قبلی منتج شده. وقتی شما یه تجربه داشته باشید به محض اینکه اون تجربه به یادتون بیاد احساس مربوط به اون هم به ذهنتون میرسه و به تدریج ممکنه فقط اون احساس توی ذهنتون بمونه و تجربه مربوط به اونو فراموش کنید. یعنی به تدریج احساس معنی تجربه رو پیدا میکنه. پس بصیرت یه احساس کاملا متفاوته، احساسی که نمیدونیم از کدوم تجربه نشأت گرفته ولی به درست بودنش اعتقاد داریم. بصیرت یعنی این که بگیم هی یه چیزی به نظر درست نمیرسه. این موضوع به ارتباط شیمیایی مغز و بدن ربط داره. مغز به بدن احساس خاصی میده که توجهمون رو به سمت چیزی جلب میکنه. بصیرت یه احساس غریبه که توجه ذهن شما رو به یه احتمال یا امکان جلب میکنه. بسیار خوب، از اینکه به صحبت‌های امروز من گوش دادید از همتون سپاسگزارم. ممنونم.